و الله میگیره مردم را به شدت معونت. نوکری میکنی راست بگو یا معلم رشوت نداده ای مامور او رئیس او وزیر تو را بالله قسم مردم پوست کو غصب کو نعوذ بالله کلی کار غلط بکو لیکن باز پول بده و به رشوت مقرر شد به حرام مقرر شد. کدام زندگی کدام رزق چطور تو طمع داری که سوار از دعا دستم بالا شود و در این حالت مظلومیت و دعای قبول شود وقتی که رزقی تو حرام باشد بنیاد و اساس رزقی تو حرام باشد. و جناب محترم چقدر شهادت نامه دروغ جور کردی تصدیق کردی از کجا پیدا کردی کدام مدرسه و کدام پوهنتون خواندی لیکن آن سند دکترا گرفته رایستی یا از طریق تنظیم یا از طریق نعوذ بالله انتحال انتصابت به یک گروه شده 4 روز میری در ایران پس سند برات جور میشه 4 روز میری در یک مملکت دیگه از دروغ سند جور کرده و به اون سند رزق تمهیا کرده رایستی باز میگی دعای قبول نمیشه. چه قسم دعای قبول شود؟ این گوشتی که آنی تزیه میشه احق به نار است با آتش جهنم است. میدانی آنی اسلام تنها نماز خواندن نیست اسلام تنها نیست که فلانی ده حج رفت اسلام تنها ده نیست که فلانی روزه میگیره اسلام دین جامع است حرکت توره قدم میتوره الله متعال برات حدود گذاشته دی حدود قدم گذاشتی تو بدانی که ما اسلامم پوره است کامل است یا ناقص است. چرا اینطور است که امروز چرا این حالت آمده ما وظایفی که تو اهلیتش داری به رشوت میگیری به حرام میگیری از او وظیفه چی جور میشه فریب دادی. یک مثال معلمه برات بیان میکنم سند از دروغ جور کردی اهلیت تدریس هم نداری زدی ملت خراب کردی امی بچه است که زیر تربیه و تعلیمی تو قرار گرفته چرا ملت خراب شود چرا جوان ما حتی بلینن سجده کنه از الله منحرف شود به خاطر که معلمین سو معلمین خاین معلمینی که نعوذ بالله دشمن ملت بود در رأس امی شاگردا قرار گرفت. چرا یک معلم عقیدتمند نبود امروز یک تعداد دوستای ما فتواها میده که الا اینجا کار حرام است اینجا کار حرام است. ما میگم عالم دعوتگر عالم متدین عالمی که یقینا حق میشناسه فرض است برش که در مراکز تعلیمی بره. این ملت جوان این سرمایه بزرگه به این خدمه غربیا نگذاره به این نعوذ بالله کاسلیسای غربیا نگذاره ذهنی از جان خراب میکنه. چرا ملت خراب میشه؟ مامور چرا خیانت میکنه؟ معلم چرا خیانت میکنه؟ رئیس چرا خائن است؟ از عقیده خبر نداره به قرآن نمیفهمه آیاتی کتاب الله برش معلوم نیست ای جذاب و محاسبه و گپا در ذهنش نگشته فیلم دیده رقصیده تمام روز به فکر عزیز آنقدر اینم هراسانده که اگر این کار نکنی از گشنگی میموری. جرگه بزرگتان جمع میشه که امریکا نباشه افغانستان میره غرق میشه. یه عقیده کلی علمایتان بود بزرگایتان بود قرآن خونده بودن از قرآن عقیده گرفته بودن که رزاق الله است